جابر ابن حیان یکی از دانشمندان، فیلسوفان و کیمیاگران بزرگ است که در دوران حیات خود کارهای بزرگ علمی انجام داده و پدر علم کیمیا نام گرفته است. نام کامل این دانشمند بزرگ ابو موسی جابر ابن حیان است. تاریخ تولد دقیق وی مشخص نیست، اما به صورت احتمالی در حدود سال 100 هجری خورشیدی است. در دوران حکومت اموی ها در شهر توس به دنیا آمد. پدرش جابر یک داروساز بود و به خاطر اقداماتی که برای براندازی حکومت اموی ها انجام داده بود، دستگیر و اعدام شد. جابر ابن حیان پس از مرگ پدرش و زمانی که نوجوان بود، به نوشته هایی که از پدرش به جا مانده بود علاقه زیادی پیدا کرد. به همین دلیل تصمیم گرفت حرفه پدر خود را ادامه دهد. جابر ابن حیان در یادگیری علوم دیگر نیز شور و اشتیاق فراوانی از خود نشان می داد. به گونه ای که علاقه زیاد وی به کسب دانش باعث شد به مرکز علمی جهان که آن زمان در کوفه واقع بود مهاجرت کند. تعداد زیادی رساله و کتاب از جابر ابن حیان در سالهای پس از مرگ وی باقی مانده بود که سبب شد توجه کیمیاگران اروپایی به دانش وی جلب شود و سالهای متعدد از نوشته‌های او به عنوان منبع استفاده کنند. کتاب‌ها و رساله‌های جابر تأثیر بسیار زیادی بر تغییر نگرش کیمیاگران اروپایی داشت، به گونه‌ای که جابر ابن حیان را پدر علم کیمیا نامیدند و بسیاری از روش‌های این علم مانند تقطیر، همچنین برخی از ابزارهای مورد نیاز علم کیمیا مانند انبیق و قر را به این دانشمند نسبت دادند. بسیاری از عالمان در رابطه با جابر ابن حیان عنوان کردند که وی یک نویسنده، فیلسوف، حکیم و ریاضیدان بزرگ است که آثار ارزشمند فراوانی از خود بر جای گذاشته است. احمد فؤاد اهوانی در یک مقاله طولانی که در نشریه المجله در کشور مصر منتشر کرده، در رابطه با جابر ابن حیان میگوید این حکیم و فیلسوف بزرگ یکی از مشهورترین و بزرگترین عالمان دنیاست و نخستین کسی است که قواعد علم تجربی را کشف و تثبیت کرده و همچنین نخستین کسی است که توانسته آن را آشکار کند. دکتر محمد یحیی هاشمی تحت عنوان یک مقاله درباره این حکیم بزرگ نوشته، با توجه به مطالعات وسیعی که در آثار مختلف جابر ابن حیان در علم کیمیا به جا مانده، به صورت واضح مشخص است که وی شاگرد امام جعفر صادق است. برتلو، کیمیادان فرانسوی که به پدر کیمیای سنتز شهرت دارد، بسیار تحت تأثیر جابر ابن حیان قرار گرفته بود و درباره او میگوید جابر ابن حیان در علم کیمیا دارای همان پایه و مقامی است که ارسطو در منطق داراست. جورج سارتون نیز درباره او میگوید به جرأت باید جابر ابن حیان را یکی از بزرگترین دانشمندان در صحنه علوم در قرون وسطا دانست. برخی اعتقاد دارند که جابر ابن حیان یکی از بزرگترین شاگردان امام جعفر صادق بوده است. البته شایان ذکر است که او نیز خود را شاگرد این امام می دانسته است. برخی از دانشمندان اما مسئله شاگرد بودن جابر ابن حیان نزد امام جعفر صادق را به طور کلی رد کردند. برخی دیگر نیز ابراز کردند که به هیچ وجه در این مورد مطمئن نیستند. به اعتقاد جابر ابن حیان فلزهای اصلی شامل 7 نوع است. این فلزها عبارتند از نقره، مس، آهن، طلا، قل، سرب و جیوه. با توجه به تعبیر جابر ابن حیان، فلزهای ذکر شده پایه و اساس صنعت کیمیاگری را تشکیل می دهند. در واقع قانونهای علم کیمیا با توجه به این فلزها شکل گرفته است. این فیلسوف بزرگ در زمان حیات خود در زمینه‌های کیمیاگری، ستاره شناسی، پزشکی، فلسفه و فیزیک به دستاوردهای بزرگی رسیده که به نام وی ثبت شده است. می توان به برخی از وسایل آزمایشگاهی که وی اختراع کرده مانند انبیق و قر اشاره کرد. وی نخستین کسی است که گوگرد یا اسید سلفوریک را از ترکیب زاج سبز و حل گازهای به دست آمده در آب کشف کرد. کشف مواد کیمیاوی بسیاری مانند نایتریک اسید، سیتریک اسید یا جوهر لیمو، هایدروکلوریک اسید، تیزاب، از جمله اندک موادی که طلا را در خود حل می کند، استیک اسید یا جوهر سرکه
و معرفی کردن فرایندهای تقطیر و تبلور که هر دوی آنها به عنوان پایه‌های اصلی کیمیای امروزی به شمار می‌آیند در شمار برخی از یافته‌های جابر ابن حیان است. جابر ابن حیان یافته‌های فراوان دیگری نیز داشته که از این جمله می‌توان به جلوگیری از زنگ زدن آهن، روش‌های استخراج و خالص‌سازی طلا، رنگریزی و نم‌ناپذیر کردن پارچه‌ها، حکاکی روی طلا و تجزیه مواد کیمیاوی اشاره کرد. جالب است که بدانید جابر قلم نوری را نیز اختراع کرده. جوهر این قلم در تاریکی نیز از خود نور تولید می‌کند. این دانشمند بزرگ که نزدیک به 1200 سال پیش زندگی می کرده، نخستین شخصی است که باعث شهرت علم کیمیا شد و بدون شک نخستین فرد مسلمان است که شایسته کسب عنوان کیمیادان است. این فیلسوف برجسته سرانجام در سال 194 هجری خورشیدی برابر با سال 815 میلادی و در 94 سالگی در شهر کوفه دار فانی را ودا گفت.